پیام میفرسته. این صدای قررش از دل. آیا ایران توان دفاع نظامی از خود را دارد؟ این یکی از پرتکرارترین پرسش‌هایی است که در سالهای اخیر مطرح شده است. پاسخ به این سوال نه با یک کلمه بله یا خیر، بلکه با بررسی مجموعی از عوامل نظامی، اقتصادی، جغرافیایی، فناورانه و انسانی امکان پذیر است. در واقع توان دفاعی هیچ کشوری تنها با شمار جنگنده ها، موشک ها یا تانک هایش سنجیده نمی شود. امروز کارشناسان نظامی معتقدند قدرت دفاعی واقعی زمانی شکل می گیرد که یک کشور بتواند تهدید را به موقع شناسایی کند، تصمیم مناسب بگیرد، نیروهای خود را هماهنگ کند و در صورت لزوم از تمام ظرفیت‌های موجود به صورت یکپارچه استفاده کند. بنابراین برای پاسخ به این پرسش باید تصویر بزرگتری را ببینیم و نگاهی دانستنی و تحلیلی به اجزای مختلف توان دفاعی ایران داشته باشیم. نخستین عامل موقعیت جغرافیایی ایران است. ایران با وسعت زیاد، مرزهای زمینی و دریایی گسترده و تنوع اقلیمی از نظر دفاعی با چالش‌ها و فرصت‌های متفاوتی روبرو است. حفاظت از چنین سرزمینی نیازمند شبکه‌ای گسترده از رادارها، سامانه‌های دیدبانی، نیروهای زمینی، هوایی و دریایی است. همین گستردگی باعث می شود که برنامه ریزی دفاعی پیچیده تر از کشورهای کوچکتر باشد، اما در عین حال عمق جغرافیایی بیشتری نیز در اختیار مدافعان قرار می دهد. دومین عامل سامانه‌های هشدار زودهنگام و شناسایی است. در جنگ‌های مدرن کشوری که زودتر تهدید را شناسایی کند زمان بیشتری برای تصمیم گیری خواهد داشت. ایران طی سالهای گذشته از توسعه و به کارگیری انواع رادارها و سامانه‌های پایش سخن گفته است. هرچند جزئیات کامل همه این سامانه‌ها به صورت عمومی منتشر نمی شود، اما اصل استفاده از شبکه‌های شناسایی و هشدار زودهنگام بخش جدایی ناپذیر هر ساختار دفاعی مدرن است. پس از شناسایی نوبت به پدافند هوایی می رسد. یکی از اهداف اصلی پدافند ایجاد لایه‌های مختلف دفاعی است، به این معنا که تهدیدها در فاصله‌ها و ارتفاع‌های گوناگون رهگیری شوند. ایران در سالهای گذشته سامانه‌های مختلف بومی و وارداتی را به کار گرفته و اعلام کرده است که بخشی از نیازهای خود را در داخل توسعه می دهد. با این حال کارشناسان تأکید می کنند که اثر بخشی هر سامانه به نحو اتصال آن به شبکه فرماندهی، کیفیت آموزش نیروها و هماهنگی با سایر بخش‌ها بستگی دارد، نه صرفاً به مشخصات فنی آن. بخش دیگری از توان دفاعی نیروی هوایی است. ناوگان هوایی ایران ترکیبی از هواپیماهایی با قدمت‌های متفاوت است که بخشی از آنها طی سالهای مختلف بازسازی و ارتقا یافته‌اند. همچنین در سالهای اخیر بحث نوسازی ناوگان و احتمال ورود تجهیزات جدید بارها مطرح شده است، اما فارغ از نوع هواپیما، کارشناسان معتقدند آموزش خلبانان، آمادگی عملیاتی و پشتیبانی فنی نقش تعیین کننده‌ای در کارایی یک نیروی هوایی دارند. در سالهای اخیر پهپادها نیز به یکی از مهمترین بخش‌های توان دفاعی بسیاری از کشورها تبدیل شده اند. پهپادها می توانند برای شناسایی، پایش و در برخی مأموریت‌ها برای حمل تجهیزات رزمی به کار گرفته شوند. تجربه درگیری‌های سالهای اخیر در مناطق مختلف جهان نشان داده است که این فناوری به یکی از عناصر ثابت میدان نبرد تبدیل شده و دیگر تنها یک ابزار جانبی نیست. در حوزه دریایی ایران به دلیل دسترسی به خلیج فارس، دریای عمان و دریای خزر نیازمند توانایی حفاظت از خطوط ساحلی و مسیرهای دریایی است. این مأموریت تنها با ناوهای بزرگ انجام نمی شود، بلکه مجموعی از شناورها، سامانه‌های ساحلی،
تجهیزات شناسایی و واحدهای پشتیبانی در آن نقش دارند. در کنار آن توسعه سامانه‌های بدون سرنشین دریایی نیز یکی از روندهای جهانی است که بسیاری از کشورها به آن توجه نشان داده‌اند. در بخش نیروهای زمینی نیز تجهیزات زرهی، توپخانه، سامانه‌های ارتباطی، خودروهای مهندسی و یگانهای واکنش سریع نقش مهمی در دفاع از مرزها دارند. اما تجربه نبردهای معاصر نشان داده است که کیفیت آموزش، هماهنگی میان یگانها و پشتیبانی لوجستیکی گاهی حتی از تعداد تجهیزات نیز مهمتر است. یکی از مهمترین عناصر دفاع مدرن که کمتر دیده می شود جنگ الکترونیک است. امروزه بسیاری از عملیات‌ها با تلاش برای حفظ ارتباطات خودی و اخلال در سامانه‌های طرف مقابل همراه هستند. مدیریت تیف الکترومغناطیسی، حفاظت از شبکه‌های ارتباطی و استفاده از سامانه‌های مقاوم در برابر اخلال بخشی از واقعیت نبردهای امروزی است. در کنار همه این موارد، شبکه فرماندهی و کنترل اهمیت ویژه‌ای دارند. تصور کنید راداری یک هدف را شناسایی کند، اما اطلاعات آن با تأخیر به سامانه‌های دفاعی برسد. در چنین شرایطی فرصت واکنش ممکن است از دست برود. به همین دلیل بسیاری از ارتش‌های جهان تلاش می‌کنند همه اجزای دفاعی خود را در قالب یک شبکه یکپارچه به هم متصل کنند تا اطلاعات در کوتاه‌ترین زمان میان همه واحدها جابجا شود. عوامل دیگری که نباید نادیده گرفت آمادگی صنعتی و لوجستیکی است. تجهیزات نظامی بدون قطعات یدکی، تعمیرات، نگهداری و زیرساخت‌های مناسب به تدریج کارایی خود را از دست می‌دهند. بنابراین توان دفاعی تنها به تجهیزات موجود وابسته نیست، بلکه به توانایی حفظ آنها در شرایط عملیاتی نیز بستگی دارد. از دیدگاه راهبردی مفهوم دفاع با مفهوم برتری مطلق تفاوت دارد. هیچ کشوری در جهان از آسیب‌پذیری کامل راحت نیست و حتی بزرگترین قدرت‌های نظامی نیز برای کاهش ریسک و افزایش بازدارندگی به طور مداوم تجهیزات و دکترین‌های خود را بروز می‌کنند. بنابراین پرسش درست این نیست که آیا یک کشور شکست ناپذیر است، بلکه این است که تا چه اندازه می‌تواند از حاکمیت و قلمرو خود دفاع کند و هزینه هر گونه اقدام نظامی علیه خود را افزایش دهد. در نهایت پاسخ تحلیلی به این سوال که آیا ایران توان دفاع نظامی از خود را دارد این است که ایران مانند بسیاری از کشورها مجموعه‌ای از قابلیت‌های دفاعی در حوزه‌های زمینی، هوایی، دریایی، پدافندی، پهپادی و فرماندهی در اختیار دارد و طی دهه‌های گذشته برای توسعه یا نوسازی این توانمندی‌ها تلاش کرده است. با این حال ارزیابی عملکرد واقعی هر نیروی نظامی تنها در شرایط عملیاتی قابل سنجش است و نمیتوان صرفاً بر اساس تعداد تجهیزات یا ادعاهای منتشر شده درباره برتری یا ضعف قطعی آن قضاوت کرد. آنچه تقریباً همه کارشناسان بر آن توافق دارند این است که در میدان نبرد امروز قدرت دفاعی حاصل ترکیب فناوری، آموزش، لوجستیک، هماهنگی، اطلاعات و تصمیمگیری سریع است. هرچه این اجزا منسجمتر و کارآمدتر باشند توان دفاعی نیز افزایش می‌یابد. بنابراین پاسخ این پرسش نه یک بله یا خیر مطلق بلکه وابسته به کیفیت آمادگی، سازماندهی و هماهنگی همه این مؤلفه هاست. مؤلفه هایی که در کنار هم تصویر واقعی از توان دفاعی هر کشور را شکل می‌دهند. دوستان یک سوال، به نظر شما ایران توان دفاع نظامی از کشور خودش رو داره؟ اگر داره با چه سلاحایی و چطور؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.